دوستان سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم روی این قطعه رو فینیش بکنیم و میخوایم ببینیم چه استراتژی مناسب هست برای فینیش کردن این قطعه با توجه به سطحی که داره و فرمی که داره. ببینید خب ما اول برای اینکه استراتژیمون رو مشخص بکنیم اول میایم نگاه میکنیم که مدل قطعه ما چه فرم هایی داره، چه شکلی داره و با توجه به اون فرم ها و سطح هایی که داره استراتژیمون رو مشخص میکنیم و انتخاب میکنیم. خب الان این قطعه رو نگاه بکنید، یه سری زاویه های ملایمی داره، زاویه کمی داره، زاویه تندی داخلش نیست، زاویه دیواره عمود نداره، یه زاویه کم و ملایمی داره و برای یه همچین مدلی استراتژی رستر فینیشینگ بسیار گزینه مناسبی هستش و میتونیم از چند تا استراتژی استفاده بکنیم برای فینیش، ولی خب گزینه بهتر و مرتب‌تر استراتژی رستر فینیشینگ هست. رستر فینیشینگ برای زاویه کم و زاویه نسبتاً تند، زاویه در واقع خیلی تند نه، زاویه نسبتاً تند و سطوح صاف و فلت مناسب هست و به خوبی برنامه گرفته میشه و به خوبی هم شناسایی میشه اون سطوح. پس رستر فینیشینگ گزینه مناسبی هست. بریم که انجام بدیم ببینیم به چه شکل در میاد. خب قبلش یه چیزی رو توجه بکنیم، ما 5 تا سوراخ داریم روی این قطعه و استراتژی رستر فینیشینگ رو که من بگیرم و اجرا بکنم، اینجا به این سوراخ ها که میرسه ابزار میاد پایین. خب چون اینجا خالیه دیگه، میاد پایین و دوباره میاد بالا که پاس بعدی رو برداره، دوباره حرکت میکنه، دوباره اینجا میاد پایین. ما نمیخوایم ابزار اون بره پایین، به این سوراخ ها که رسید نمیخوایم بره داخل. نیاز هستش که اینجا این 5 تا سوراخ رو ما پر بکنیم. به چه صورت؟ یعنی پلن بذاریم، پلن بگیریم داخل این 5 تا سوراخ رو که ابزار پایین نره، این سوراخ ها رو به نوعی پر بکنیم. حالا به چه شکل؟ اول نیازی که برای پر کردن این 5 تا سوراخ ما باندری بگیریم. میام اینجا روی باندری کلیک راست بکنم، کرییت باندری یوزر دیفاین، این تیک رو برمی‌دارم که از حالت خصوصی خارج بشه، بتونم برای استراتژی های دیگه هم استفادهش بکنم اگر نیاز بود. این گزینه رو می‌ذارم کامپوزیت کرو. خب من اینجا در واقع این لبه های این سوراخ ها دایره رو انتخاب بکنم، کلش رو برای من در نظر میگیره. این قرمز رو میزنم که این ثبت بشه، در واقع لبه سوراخ بعدی دوباره قرمز رو میزنم، این دور این سوراخ رو برای من باندری میگیره، دوباره اینجا این لبه رو میزنم، این لبه رو میزنم، دورش رو کامل برای من باندری میگیره، قرمز رو میزنم که ثبت بشه، دوباره این همینطور قرمز رو میزنم ثبت بشه و در نهایت این تیک رو میزنم و اکسپت. خب دور این سوراخ ها رو برای من باندری گرفته. من میخوام داخل این 5 تا سوراخ رو پر بکنم، پلن بگیرم داخلش رو، دقیقاً هم راستا و هم زاویه با سطوح کنارش، که ابزار وقتی حرکت میکنه میخواد فینیش بکنه داخل این سوراخ ها که میرسه پایین نره، ابزار ما هم پایین نره. در واقع هدفم این هستش که حرکت ابزار منظم و مرتب باشه. پایین هم اگر بره، شما فرض بکنید یه بلوک هست، پایین هم اگر بره و اگر واقعا داخلش وقتی سوراخ هست و فرمی نداریم چیزی رو خراب نمیکنه، ولی شکستگی ابزار، لپر شدن ابزار، این کثیف بودن برنامه و حرکت های ابزار خب خوب نیستش. تا جایی که میتونیم ما سعی بکنیم که برنامه‌مون تمیز و مرتب باشه. من پاور شیپ رو هم از قبل باز کردم. خود پاور میل این باندری هایی که در واقع زاویه داره و فرم داره رو شاید خوب نگیره، خوب پلن نگیره ازشون و یه وقتایی نیاز هستش که ما بریم داخل پاور شیپ و اینجا باندریمون رو وارد بکنیم، اینجا پلن بگیریم ازش که پلنمون دقیقا هم راستا و هم زاویه با بقیه سطوح مدل باشه، پلن ترتمیزتری باشه در واقع. خب اینجا میام باندریمو انتخاب میکنم، میخوام ببرمش توی پاور شیپ، اونجا پلن بگیرم، اونجا داخلش رو پر کنم که زاویه خوب و مناسبی در بیاد، همخونی داشته باشه با مدل من در واقع. انتخاب میکنم، کلیک راست میکنم، کپی، میرم توی پاور شیپ، کلیک راست میکنم، پیست. خب اینجا باندری من وارد شده.
من اینجا میخوام داخلش رو باندری بگیرم، داخلش رو میخوام پلن بگیرم. میام این گزینه رو میزنم، اسمارت سرفیسر انتخاب میکنم. یه پنجره باز میکنم، باندری رو هم انتخاب میکنم. خب انتخاب کردم، میام این گزینه رو میزنم، گزینه فیل این، یعنی داخلش رو برای من پر بکنه. خب داخلش که پر شد اوکی رو میزنم. ببین به این شکل در اومده پلن های من و این در واقع به احتمال زیاد همراستا هستش با مدل من، چون طبق اون من این باندری ها رو گرفتم و کپی کردم اینور. حالا انتخابش میکنم، کپی میکنم مجدد، میام تو پاور میل. خب اینجا هم برای اینکه پیستش بکنم میام روی مدل کلیک راست میکنم، این گزینه رو میزنم پیست از نیو مدل. خب ببینید برای من این باندری ها رو پر کرده و دقیقا هم همراستا با سطح من گرفته و بسیار منظمه و بالا پایین نیستش که بخواد رو حرکت ابزار تاثیر بذاره. اگرم باشه خیلی مهم نیستش، چون این مدل نیستش، در واقع سوراخه، حرکتش در واقع اختلاف هم داشته باشه مهم نیست. ما فقط می‌خواستیم که داخل سوراخ ها نره ابزار ما. خب داخلش پر شده. حالا من میتونم استراتژی راستر فینیشینگ رو اجرا بکنم و حرکت‌های خیلی تمیزی هم به من میده. مثلا خب اول من یه ورک پلن نیاز دارم. برای گرفتن ورک پلن یه بلوک بعد براش انتخاب کنم. روی این گزینه بلوک انتخاب میکنم، کلکولیت رو میزنم، اکسپت. خب بلوک من که گرفته شد، میخوام براش یک ورک پلن مشخص بکنم. ورک پلن رو میخوام بنازم وسط قطعه. روی ورک پلن کلیک راست میکنم، این گزینه، بعد میام اینجا پوزیشن یوزینگ بلاک انتخابش میکنم. میخوام بندازم وسط ورک پلن. روی هر کدوم از این توپ ها کلیک بکنم، اون نقطه رو برای من ورک پلن میگیره. ورک پلن هم میفته روی اون نقطه. من میخوام وسط باشه، روی این توپ وسطی کلیک میکنم. فعال نیستش، اکتیویت رو میزنم که فعال بشه. بلوک من مختصاتش به هم میخوره وقتی فعال میکنم. مجدد این بلوک رو میزنم، دوباره کلکولیت میکنم که بیاد سر جاش بلوک من. اکسپت رو میزنم و خاموشش میکنم. هر چیزی که اضافه هست رو خاموش بکنید که جلوی چشمتون خلوت باشه. خب حالا میخوام برم استراتژیم رو انتخاب بکنم. روی این گزینه کلیک میکنم. توی استراتژی های فینیش هستش راستر فینیشینگ. میام اینجا راستر فینیشینگ رو انتخاب میکنم، این گزینه. راستر فینیشینگ عرض کردم خدمتتون به صورت خطی حرکت میکنه و به صورت خطی باربرداری انجام میشه و فینیش میکنه قطعه ما رو. ورک پلن هم که ورک پلن یک خودش انتخاب میشه خودکار. بلوکم رو انتخاب کردم، اینجا درست هستش. یه نکته رو دقت بکنید، از نمای روبرو من نگاه میکنم. ببین بلوک ما وقتی دقیقاً روی سطح باشه توی یه سری نقاط، ممکنه باعث بشه اون سطح به خوبی برنامه روش گرفته نشه. پس نیازه که من بلوکمو یکی ببرم بالاتر، چون دقیقاً مماس سطح هستش توی یک سری نقاط، در واقع توی سطح صفر من. ببینید اینجا هم سطح نیستش، بلوک بالاتره، به خوبی ابزار حرکت میکنه. این جاهایی که مماسه ممکنه خوب ابزار حرکت نکنه، نیازه که بلوک من یک کمی بره بالاتر. من بلوکم رو در راستای Z 10 میلیمتر برم بالاتر، 10 میلیمتر. میام گزینه بعدی، ابزار. خب برای سطوحی که فرم دارن، زاویه دارن، برای فینیش کردن ما باید ابزار بال استفاده بکنیم که نوکش گرد هست و اون گردی سطح بسیار خوبی به ما میده. بال نوز انتخاب میکنیم برای فینیش، چون سطح ما زاویه داره. یه بال 12 من اینجا انتخاب میکنم.
این تعداد پره هاش هست، 4 پر هست. فرضاً اسمش انتخاب میکنم بال 12. میام پایینتر، باندری براش نیاز ندارم. میام گزینه بعدی رستر فینیشینگ. توی ویدیو قبلی هم رستر فینیشینگ رو توضیح دادم، ولی خب اینجا چون نیاز بود پلن بگیرم گفتم یه بار دیگه توضیح بدم خدمتتون و نحوه پلن گرفتن رو بهتون توضیح بدم. من میخوام در راستای وای حرکت بکنه. این زاویه فیکس دایرکشن 0 که باشه در راستای x حرکت میکنه. من میخوام در راستای وای حرکت بکنه، یعنی 90 درجه نسبت به x زاویه داره. من اینو میکنم 90 که با زاویه 90 درجه حرکت بکنه در راستای وای. هر زاویه که میدین نسبت به x در نظر میگیریم. محور x به سمت وای، چرخش به سمت وای، به اون سمت زاویه‌تون رو در نظر میگیریم. خب این گزینه رو نیاز هستش که ما توجه بکنیم بهش. میذاریمش روی تو وی، یعنی رفت و برگشتی باشه، بره و برگرده. روی وان وی که باشه میره بلند میشه، همه رو این سمت میره، دوباره بلند میشه، پس نشست و برخاست اعضا بی‌دلیل زیاد میشه. میذاریمش روی تو وی که بره برگرده. تلوراس هست برای فینیش، 200 یا 300 مناسبه. تیکنس هست وقتی میخوایم فینیش بکنیم، خب تیکنسی لازم نداریم، ما باری نمیخوایم بمونه، میخوایم کامل برداشته بشه. استپ اوور جابجاییش رو میذاریم روی مثلا فرضاً 15. من روی 15 میذارم که برنامه سریعتر گرفته بشه و خیلی طولانی نشه. شما اگر یه همچین سطحی داشتین خواستین فینیش بکنین، با ابزار بال باید نهایتاً 0.2 باشه جابجاییتون. استپ اوورتون بیشتر از 0.2 باشه کیفیت سطح خوبی بهتون نمیده. شما همین 15 رو اجرا بکنید میبینید که کیفیت سطح خوبی ندارین و خط خطی شده، لبه افتاده. بهتره که استپ اوور 15 صدام 0.2 فینیش بکنید. اگر عجله براش ندارید روی 1 دهم بذارید، حتی روی 1 دهم باشه. استپ اوورتون کیفیت سطح بسیار خوبی بهتون میده. من اینو گذاشتم 5 دهم که برنامه سریعتر گرفته بشه، خیلی طولانی نشه، تایم ویدیو من خسته کننده نباشه. میام گزینه بعدی، این گزینه رو نیاز دارم. کلکولیت میکنم سطح سیف و سطح پلانچ من رو مشخص میکنه، نفوذ ابزار و حرکت سریع ابزار ارتفاعش رو مشخص میکنه و بالای مدل قرار میگیره. 15 تا 20 تا مناسب خوبه. اینجا این گزینه رو میذارم روی 2 میل مونده برسه به قطع آروم حرکت بکنه. ورود ابزار رو میذارم روی ستند موو، یعنی 10 تا از بیرونتر وارد بشه. این گزینه رو میزنم که توی لید اوت من هم کپی بشه، 10 تا هم خارج بشه، 10 میل هم خارج بشه از ابزار و بعد پاس بعدی رو حرکت بکنه. لینک ها رو میذارم روی استپ داون، گزینه اول اسکیم برای دومی و سومی هم استپ داون. این گزینه رو میذارم روی آن سرفیس، یعنی وقتی میخواد وصل بشه به پاس بعدی روی خود سطح مستقیم وصل میشه. اگر بیشتر از 10 میلیمتر خواست جابجا بشه، این در واقع شرط ما هست. اگر کمتر از 10 میلیمتر جابجا خواست بشه این گزینه رو بخونه، اگر بیشتر از 10 میلیمتر خواست جابجا بشه این گزینه رو بخونه. اسکیم چی هست؟ یعنی بیشتر از 10 میلیمتر اگر ابزار من خواست جابجا بشه بلند میشه، ابزار بلند میشه، میاد 5 تا بالای مدل و از اونجا حرکت میکنه. خب میایم پایینتر. در واقع این اسکیم برای سیف بودن جابجایی ابزار در صورت جابجایی بیشتر از 10 میلیمتر من براش انتخاب کردم. اگر بیشتر از 10 میلیمتر بود اسکیم رو بخونه، این گزینه رو بخونه، یعنی بلند بشه 5 میلیمتر و بیاد بالای مدل حرکت بکنه که حرکت من ایمن باشه، به جای برخورد نداشته باشه. این دوتا گزینه رو فعال میکنم که همون 2 میلیمتری که دادم که 2 میل مونده به قطعه برسه آروم حرکت بکنه، این دوتا رو بخونه. اینجا کاری باش ندارم. اسپیندل رو اینجا مشخص میکنم. خب ببینید برای فینیش نیازه که دور اسپیندل ما بالا باشه. دور اسپیندلتون که بالا باشه کیفیت سطح خوبی بهتون میده برای فینیش. تا جایی که میشه با توجه به متریالتون، جنس قطعتون، دورتون رو ببرید بالا. فیدش هم میذارم روی 3000. این هم پیشروی هست. اگر نیاز بود پای دستگاه میتونید کمش بکنید تا 1500 1000 میتونید کمش بکنید.
این رو هم خودش برای ما مشخص میکنه 300 با توجه به فید ما. خب مناسب عدده، مناسبی هستش و کارمون تموم میشه. کلکیولیتر میزنه ببینم چطور در میاد. خب به این شکل در اومد. همونطور که میبینید حرکت خطی هستش، در راستای محور وای هست، زاویه 90 درجه، یعنی این نارنجی ها همون اکستند موو هست، اکستندد موو هستش که ما انتخاب کردیم از 10 میل بیرونتر وارد بشه و 10 میل خارج بشه از قطعه. و خب این جابجایی ها 5 دهم هستش، همون استپ اوور ماست که مشخص کردیم 5 دهم و کار فینیش رو انجام میده. اینجا حرکت اولیه ابزار میاد اینجا میشینه، از اینجا شروع میکنه باروری رو انجام میده، میره برمیگرده. این فاصله 5 دهم هست، هم استپ اوور ما هستش، جابجایی انجام میشه و حرکت میکنه. و اینجا هم این خط قرمز یعنی با سرعت بالا میاد بالا و برنامه رو تمام میکنه. اینجا آخر برنامه هستش، آخر برنامه است و همین دیگه، نکته خاصی نداره.